اگه میخوای این مربای خوش رنگ و شیشه‌ای و جذاب رو که چیزی جز مربای کامکوات نیستش رو یاد بگیری و تو خونه درست کنی، با این ویدیو همراه باش. سلام بچه، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا هستید خوب باشید. ما میخواییم با همدیگه امروز مربای کامکوات درست بکنیم. همونجور که میدونید کامکوات یه میوه شمالی توی ایرانه که کلا تو آب و هوای مثل شمال خیلی رشد میکنم و حالا خیلی از عزیزان مثل من که خیلی دوست دارم کامکوات رو سطح خیلی خیلی هم میخورن، باید با خود پوستش خورده بشه. خیلی هم پرخواست این میوه، طعمش هم دقیقا طعم پرتقاله و اینکه برای خوردن هرچی کوچولوتر باشه، یعنی این ابعادی باشه، خب بهتره، بزرگش مقدار تختر میشه. ولی بیشتر کامکوات رو برای مربا درست میکنن. رسیپی های خیلی خیلی متنوع این کامکوات پخته میشه، این درست میشه مرباش. مثلا بعضیا توش یکمی ژلاتین میزنن، بعضیا حالا زعفرون نمیزنن، شکرش کم و زیاد داره، سپیا متفاوته. اونجوری که من درست میکنم توش زعفرون داره، هل داره و شکرش رو من کمتر از مقدار خود کامکوات میزم، چون خیلی دوست دارم شیرین باشه، و جوهر لیمو یا لیمو که جوهر لیمو تازه استفاده میکنم. این هم خدمتتون بگم اگر که مرباتون زیاد نمیمونه اصلا نیاز به اون لیمو هم نیستش. در واقع من تقریبا حدود 400 گرم کامکوات دارم اینجا که شکرم هم حدود 300 گرمه و مقداری زعفرون دارم که زعفرون و هل در انتهای کار بهش اضافه میشه. خب بریم که کامکواتامون رو اسلایس بکنیم. سعی کنید که حداقل نیم سانت باشن و توی این مرحله کوچولو فقط زمان میبره، چون باید این هسته هاشو جدا کنین حتما، وگرنه مزه مرباتون رو خراب میکنه. ببینید دوستان، من اینا رو به اسلایس های کوچیک خورد کردم. یه چیزی میخواستم بهتون بگم، گفتم دوباره ویدیو بگیرم. بافت کامکوات خیلی آبدار نیست که شما اصلا خیلی ازش انتظار داشته باشین، بیشتر رو همون پوستش و یه مقدار گوشتش بعد ما رو بدیم. داخلش هسته های درشت زیاد داره برخلاف فلفل نمیل چریزش، ولی هسته های درشتی داره. پس فقط همین هسته های درشتش رو بگیرید و دیگه بریم که برای پختنشون بهتون بگم که باید چی کار بکنید، چون چندی مرحله کار داره. آب گذاشتم تا جوش بیادش و بلافاصله که آبمون جوش اومد، باید کامکواتایی که بدون هسته کردیم رو به آب اضافه بکنیم. حتی باید اجازه بدین آبتون جوش بیاد و بعد که کامکوات رو اضافه کردیم 1 تا 2 دقیقه کافی که توی آب بجوشه و بعد از اون باید خارجش کنید و به آب سرد انتقال بدیم. این نکته رو دقت کنید که من کامکواتم خیلی تلخ نیستم، برای همین کار دوبار انجام میدم. ولی شما اگه کامکوات رو کامکواتتون تلخ هستش یا مثلا پرتقال یا لیمو، ما این کار رو تقریبا 3 تا 4 بار انجام میدیم. خب آب ما جوش اومده و ما توی این مرحله اضافه میکنیم کامکواتا رو و از همین زمان بهش 1 تا 2 دقیقه اجازه میدیم که توی این آب بجوشه، از زمانی که آب به جوش میاد دوباره. این کامکواتای ما جوشیده و من میخوام که انتقالشون بدم به آب سرد. اگه توش هسته های کوچولی چیزی هم مونده باشه دوباره توی این آب پس داده میشه. آبو من خالی میکنم و مجدد دوباره همون کار رو تکرار میکنیم. خب برای مرحله دوم آب منجوش اومده و من کامکواتا رو اضافه میکنم. یه چیزی رو یادم رفت خدمتتون بگم که بعضی از دوستان هستن که من مثلا دیدم که نوشتن که کامکواتا رو بذارید 10 دقیقه بجوشه، ولی این خدمتتون میگم حتی همون 3 دقیقه اینا هم زیاده، بخاطر اینکه این کامکوات اینقدر ظریفه
که اگر بخواد 10 دقیقه بجوشه دیگه برای شما فقط آب کامکات میمونه و اصلا دیگه چیزی به عنوان بافت نمیمونه. پس مواظب باشید که اصلا 10 دقیقه یعنی بیشتر از 2 دقیقه به هیچ عنوان کامکواتتون نجوشه. من برای مرحله دوم دوباره آبو سرد کردم، دوباره تکرار کار و برای من دیگه دو مرحله جوشیدنم تمومه. وقتی که کامل کامپوتر خارج کردیم و توی آب سرد گذاشتیم، اگر که دوست دارید و میخواید که بیشتر یا کامپوتراتون اگر تلخ هستن میخواید بیشتر این کار بکنید مختارید، ولی من با تجربه دو بار برای من کافی هستش و من به عنوان مرحله سوم دیگه دوباره نمیجوشونم، بلکه میذارمش توی آب سردی که پر از یخه برای اینکه یه بافت منسجم تری میده به کامکواتامون که زیاد از هم وا نره. و برای مدت نیم ساعت تا یه ساعت اجازه بدیم توی این آب سرد بمونه. اگر دوست داشتید میتونید بهش یخ بیشتری هم اضافه بکنید. حالا بعد تا اینا سرد میشن و بافتش منسجم میشه ما بریم که شربت کارمون رو درست کنیم. من 2 لیوان آب، 300 گرم شکرمون که داشتیم، 1 لیوان و اجازه میدیم تا کاملا بجوشه. توی این مرحله هستش که گفتم برخی از عزیزانمون به این مایه شکر برای اینکه خیلی غلظت داشته باشه ژلاتین استفاده میکنن، ولی کاملا یه چیز دل بخواه و شما هیچ اجباری برای اینکه ژلاتین اضافه کنید به این موضوع نداری. من 2 تا هلی که داشتم و توی همین زمان بهش اضافه میکنم که قشنگ اون عطر هل به خورد این شربت بره. خب دوستان مقداری شربتمون قوام اومده توی این میزان که اوکی شد، آب کامکواتا رو الان میخوام بگیرم و بعد از اون اضافهش کنم به این شربتمون. لیمو به هر میزانی که دوست داری، زعفران رو اضافه میکنم و حالا اجازه میدم تا زمانی که کامل این قوام بیادش کامکواتامون توی این شربتش بمونه و غلیظ بشه. الان به اون قوامی که ما میخوایم رسیده و اجازه میدیم تا مقداری سرد بشه و بعد میتونید تست قوام رو همونجور که تو مربای قبلی بهتون یاد دادم میتونید انجام بدید. بعدی که سرد شد 24 ساعت بذارید تا توی دمای خود همون محیط آشپزخونه‌تون بمونه و بعد اونو توی شیشه بریزید. دوست عزیزم اینم از مربای کامکواتمون که من بهتون گفتم اینو اگر درست کنید دیگه نمیتونید ازش بگذارید و میشه اجازه پای ثابت مرباهای خونتون. ببینید چقدر خوش رنگ و شیشه‌ای شدن، طعمشونم واقعا معرکه است. امیدوارم که درستش کنید و نوشه جان کنید و مرسی از این که مثل همیشه با کانال همراهید. هوای کانال رو با لایک و کامنتتون داشته باشید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.